هموطنان، دوستان گرامی، به همه شما که در دومین روز گردهمایی ایران آزاد حضور دارید یک بار دیگه از صمیم دل درود میفرستم. این گردهمایی برای رساندن پیام مردم ایران به جامعه جهانی و برای یادآوری تعهد ماست. اراده مردم ایران این است که دیکتاتوری دینی ولایت فقیه چه با اتمی چه بی اتمی در هر حال سرنگون می شود و سرنگون خواهد شد. پیام ما به جامعه جهانی مخصوصاً بعد از یک پایه شدن رژیم و قرار گرفتن یک سرجلاد در موضع رئیس جمهور این است که به جلاد اتمی امتیاز ندهید و به آخوندها که به لبه پرتگاه سرنگونی رسیده اند امداد نرسانید. اما تعهد ما بر پایه یک ایران آزاد است و یک جمهوری دموکراتیک با جدایی دین از دولت، برابری زن و مرد، خودمختاری ملیت‌های تحت ستم و یک ایران غیر اتمی. با تقدیر از همه شما دوستان ارجمند مردم و مقاومت ایران از اروپا و جهان عرب که در گردهمایی امروز حضور دارید، شما که برای صلح و دوستی و آزادی و دموکراسی در کنار مردم ایران علیه فاشیسم دینی ایستاده اید، بله، درود بر همه شما و تلاش‌های شما. دوستان عزیز، خامنه‌ای در اثنای مذاکرات اتمی خطوط دیگری رو هم به طور موازی دنبال کرده، از جمله انواع تلاش‌ها با انواع بهانه‌ها برای رسیدن به بمب اتمی و هرچه کمتر کردن فاصله زمانی برای رسیدن به سلاح هسته‌ای. حمله‌های پی در پی با موشک و پهپاد به کشورهای همسایه و کشتی‌ها، نفتکش‌ها، تأسیسات و پایگاه‌های آمریکا در منطقه و در این حال تست واکنش و اراده طرف مقابل. حملات موشکی و پهپادی به عین الاسد و سفارت آمریکا در بغداد و کنسولگری اون در اربیل حالا دیگه به یک روش جاری و تکراری برای این رژیم تبدیل شد و این همه در حالیه که مردم ایران آب و نان و برق ندارند. بحران برق در حالیه که مردم ایران روی دریای نفت زندگی می‌کنند و می‌توان به سادگی برق مورد نیاز رو تولید کرد. 10 میلیون نفر از این وضعیت کلافه و خشمگین هستند و هر روز در سراسر ایران اعتراضهای اونها علیه این رژیم رو میبینید که شعار میدن مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر دیکتاتور.
برای هزینه‌های برنامه اتمی به سفره مردم تهاجم کرده و میلیون‌ها ایرانی رو به گرسنگی کشونده. مگه بخش بزرگی از صنعت نفت و گاز و پتروشیمی که از 3 هفته پیش اعتصاب کردند حرفشون چیه؟ واقعیت اینه که اونها آه در بساط ندارن. اونها دیگه نمیخوان ستم و سرکوب ادامه پیدا کنه و خامنه‌ای هزینه‌های هنگفت سپاه پاسداران و ارگان‌های امنیتی اطلاعاتی و نیروهای نیابتی در عراق و سوریه و لبنان و یمن رو از جیب مردم ایران میپردازه و با این غارتگری هاست که در طی 8 سال ریاست جمهوری آخوند روحانی ارزش پول ایران در برابر دلار که شاخص قدرت خرید واقعی مردمه نزدیک به 8 برابر تنزل پیدا کرده. نشوندن یک سرجلاد، اونم سرجلاد قتل عام سال 67 بر صندلی ریاست جمهوری و تکپایه کردن رژیم کاری تصادفی و حساب نشده نیست. این جبر خامنه‌ای بود و از 2 سال پیش برای اون زمین سازی می کرد. این یک آرایش جنگی و سرکوبگرانه در مقابل قیام هاست. این دست باز داشتن در برنامه اتمی و موشکی و این پر کردن جای قاسم سلیمانی در جنگ افروزی در منطقه و ماجراجویی های بین المللیه. واقعیت اینه که رئیسی مطیع‌ترین و سربراه‌ترینه، چون جلادترینه. هیچ میدانی برای مانور و زاویه گرفتن از خامنه‌ای در مقام پدرخوانده داعش، چه شیعه و چه سنی و اصلی ترین حامی تروریسم در جهان امروز نداره. یک قلم دست اون به خون 30,000 زندانی سیاسی در ایران در سال 67 آغشته است که بیش از 90% اونها از مجاهدین بودند. البته این غیر از هزاران اعدام قبلی و بعدی در طی این 40 ساله. مردم ایران حرفشان این است که باید آخوند رئیسی به جرم ارتکاب جنایت علیه بشریت حسابرسی و محاکمه شود. حالا سوال این است که در برابر رژیم حاکم بر ایران و استراتژی شرورانه این رژیم مسئولیت مبرم جامعه جهانی چیست؟ آیا اصولاً جامعه جهانی مسئولیتی دارد یا میتواند با باری به هر جهت و یا محکومیت‌های سوری و بیانیه‌های سیاسی بی‌محتوا و تکراری از کنار این بگذره؟ اجازه بدید یادآوری کنم که مقاومت ایران در سال 1369 به مذاکرات سری سران رژیم دست یافت که در اون رفسنجانی می گفت برای بقای نظام باید به بمب اتمی دست پیدا کنیم. در 20 مرداد 1381 هنگامی که مقاومت ما برای اولین بار پروژه اتمی این رژیم رو در نطنز و عراق افشا کرد، ما مجدداً اعلام کردیم که رفسنجانی یعنی رئیس جمهور وقت رژیم در جلسه
شورای عالی امنیت رژیم تصریح کرده دستیابی به سلاح اتمی مهمترین تضمین برای بقای ماست و در این صورت کشورهای غربی نخواهند توانست جلوی نفوذ و پیشروی انقلاب اسلامی را بگیرند. بعد از مرگ خمینی هم خامنه‌ای سرنوشت خودش و نظامش رو به برنامه اتمی گره زده. همونطوری که قبل از اون خمینی سرنوشت خودش رو به جنگ با عراق گره زده بود. از طرف دیگه مقاومت ایران از سال 1370 با افشاگری‌های پی در پی برهم زدن طرح رژیم رو در دستور کار خودش قرار داد و در سال 1381 سری‌ترین و مهمترین سایت‌های اتمی رژیم رو در معرض آگاهی تمام جهان گذاشت. سران رژیم بارها اقرار کردند که این افشاگری‌ها تأثیر تعیین کننده در دور کردن رژیم از بمب اتمی داشته و باید باز بگویم این افتخاری برای مقاومت مردم ایران است که به یمن فداکاری اعضا و هوادارانش در داخل ایران بیش از تمام دولت‌ها و نهادهای بین‌المللی اثرگذار بوده و مانع دستیابی این رژیم به بمب اتمی شده است. دوستان و هموطنان، در 2 دهه گذشته کنش و واکنش کشورهای غرب با رژیم آخوندها در دور تسلسلی از فریبکاری و مماشات خلاصه شده. یعنی در حالی که رژیم فریبکارانه برنامه اتمیش رو پنهان می‌کرد، جامعه جهانی در مقابل می‌خواست با امتیاز دادن و مماشات پروژه اتمی رژیم رو متوقف یا مهار کنه. بعد از افشای سایت‌های سری نتنز و عراق، دولت‌های غربی نه تنها اقدام قاطع متقابلی نکردند، بلکه مدتی بعد مذاکراتی همراه با دادن امتیازهای سیاسی و اقتصادی بسیار مهم به رژیم رو شروع کردند. پاسخ ما هم با بمباران و خلع سلاح و یک لشکرکشی در فرانسه و دستگیری 185 نفر از اعضای مقاومت در 17 ژوئن 2003 داده شد که دویپن و خرازی بر سر این معامله در تهران توافق کرده بودند. همچنان که جک استرا و روحانی هم در مورد بمباران مجاهدین در عراق گفتگو و معامله کرده بودند. در مورد مذاکرات اون زمان بعداً آخوند روحانی در کتاب خودش نوشت در همون زمانی که در تهران با اروپایی ها در حال گفتگو بودیم، داشتیم تجهیزات را در اصفهان نصب می کردیم و با ایجاد یک فضای آرام ما توانستیم کار در مورد اصفهان را به اتمام برسانیم. بله، دغل کاری این رژیم رو می‌بینیم. در عوض دولت‌های اروپا از دادن بسته‌های تشویقی گوناگون به رژیم خسته نمی‌شدند و البته هرچه به این رژیم می‌دادند می‌گفت کم است. برای مثال ترویکای اروپا در رویکرد شرم‌آوری در سال 1383 پذیرفت که به نامگذاری ظالمانه مجاهدین در لیست تروریستی ادامه بدهد تا شاید آخوند خاتمی، یعنی رئیس جمهور به اصطلاح
اصلاح طلب این رژیم بتونه جاه طلبی های اتمی ولی فقیه رژیم رو مهار کنه. اما پاسخ خامنه‌ای به اونها روی کار آوردن احمدی نژاد و شکستن لاک و مهر سایت های اتمی و جهش دادن به برنامه بمبسازی در سال بعد بود. اما به رغم همه این معاملات و توطئه‌ها، مقاومت ایران با صدها افشاگری بساط بمبسازی این رژیم را برهم زد. در سال 1392 آخوندها در وضعیتی بودند که به خاطر تحریم به قول رفسنجانی و روحانی با بالاترین تورم در منطقه، اون هم با نرخ 42% روبرو بودند و در این وضعیت بود که به توافق نیمبند اتمی تن دادند. به دنبال اون دست کم 100 میلیارد دلار از پولهای توقیف شده به رژیم برگردونده شد و در مقابل هم آخوندها از بازارهای اروپا و آمریکا وسیعاً برای تهیه تجهیزات اتمی استفاده کردند و مثل همیشه رژیم دست باز پیدا کرد و قیمت داد و ستد با غرب رو از جیب مجاهدین گرفت و با قتل عام در اشرف توسط مزدوران سپاه قدس و سردشخیم قاسم سلیمانی 52 قهرمان اشرفی رو اون هم با دستهای بسته اعدام کرد و 7 نفر رو نیز به گروگان گرفت که هنوز از سرنوشت اونها خبری نیست. ولی با همه این جنایت‌ها و رذالت‌ها مردم و مقاومت ایران اراده کرده اند که دیکتاتوری دینی ولایت فقیه را با اتمی یا بدون اتمی سرنگون کنند و چنین خواهد شد. که در توافق سال 1394 کشورهای 5+1 مشوق‌ها و امتیازهای بسیاری به این رژیم دادند، از حفظ برنامه غنیسازی تا کنار گذاشتن 6 قطعنامه شورای امنیت تا ارسال پول نقد. با این امتیازها رژیم وارد عملیات پنهانی تکمیل برنامه اتمی خودش شد و تیم اصلی محققان تسلیحاتی خودش رو فعال و دست نخورده نگه داشت. صالحی رئیس سازمان انرژی اتمی رژیم اعتراف کرد که در همون حال که در راکتور آب سنگین عراق لوله‌های مخزن سوخت اون با بتون پر می‌شد، همزمان لوله‌های مشابهی رو به صورت مخفیانه خریداری و حفظ کرده بودند و از این عملیات فقط خود اون و خامنه‌ای مطلع بودند. وقایع و شواهد متعدد تایید میکنه که رژیم پیش از خروج آمریکا از برجام تکمیل شتابان برنامه اتمی خودش رو شروع کرده بود و در همون سالی که توافق اتمی امضا شد، سازمان امنیت داخلی ایالت نوردراین وستفالن آلمان اعلام کرد 141 مورد تلاش برای خرید تجهیزات برنامه اتمی از جانب رژیم ایران رو ثبت کرده. سرویس‌های اطلاعاتی این کشور
در گزارش‌های مستند دیگه فاش کردند که در هر یک از سالهای بعد از امضای برجام رژیم تلاش کرده بود از شرکت‌های آلمانی مواد و فناوری مورد نیاز در ساخت جنگ‌افزارهای کشتار جمعی رو خریداری کنه. در واقع رژیم از معامله اتمی مثل آتش بس در یک جنگ در شرف شکست استفاده کرد تا بتونه گسترش برنامه اتمیش رو بهش بپردازه. و در اردیبهشت 96 آخوند روحانی رئیس جمهور رژیم با انتشار کتابی نوشت اگر شرایط قبل از برجام ادامه می‌یافت دیگر نیازی به حمله نظامی گسترده از سوی دشمن وجود نداشت، بلکه کشور از درون به مرحله فروپاشی می‌رسید. با اون چه به طور خلاصه توضیح دادم روشن میشه که در هر دوره چطور رژیم با فریبکاری و گرفتن امتیاز مسیر رسیدن به بمب رو همچنان ادامه داده. نتیجه این که خامنه‌ای در حال ساختن بمب است و از آن دست بر نخواهد داشت. هر توافقی هم که برای کاهش این فعالیت‌ها امضا کنه و هر قولی که بدهد دروغ محض است. فراموش نکنیم که در 20 سال گذشته هیچ یک از سایت‌های اتمی یا هیچ یک از فعالیت‌های مخفی مربوط به این برنامه رو رژیم خودش اعلام نکرده، مگر اون که پیشاپیش توسط مقاومت ایران و یا سایر منابع افشا شده باشه. یک نمونه بسیار مهم اینه که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رد اورانیوم غنی شده رو حداقل در 3 سایت اتمی افشا کرد، در حالی که رژیم تا پیش از اعلام آژانس اون رو گزارش نکرده بود و مجوز بازدید از این سایت ها رو هم زمانی صادر کرد که اونها رو تخریب کرد و بعد پاکسازی نمود. بنابراین از جانب مردم و مقاومت ایران اعلام میکنم هر توافقی که بساط بمبسازی و غنیسازی و سایت های اتمی این رژیم را به طور کامل جمع نکند پذیرفته نیست و مردم ایران آن را نمیپذیرند. هر توافقی که ولایت فقیه را به خارج کردن پاسداران از عراق و سوریه و یمن و لبنان وادار نکند پذیرفته نیست، زیرا باز هم صلح و آرامش در منطقه و جهان به گروگان گرفته شده و قربانی می شود. از جمله هرگز مشکل مردم فلسطین حل نخواهد شد، زیرا رژیم آخوندی مانع آن است. باید از رژیم آخوندی و مزدورانش در منطقه خلعیت شود، چه در عراق و سوریه و لبنان و یمن و چه در افغانستان. آری باید از این رژیم خلعیت شود. از یاد نمیبریم که پاسداران خامنه‌ای برادران افغان ما رو بعد از شکنجه چطور با بیرحمی تمام در رودخانه هریرود انداختند. این فاجعه به همه یادآوری کرد که مردم افغانستان و مردم منطقه دشمن مشترکی دارند که رژیم حاکم بر ایران است. خامنه‌ای سرنگون، حکومتش بازنگون. خامنه‌ای سرنگون،
مذاکرات اتمی باید بگویم که هر توافقی که نقض وحشیانه حقوق بشر در ایران را در نظر نگیرد و آخوندها را وادار به توقف شکنجه و اعدام جوانان ایران نکند، ذره‌ای مشروعیت ندارد و مردم ایران چنین توافق‌هایی را نمیپذیرند و نخواهند پذیرفت. هر چیز کمتر از این در هر لفافه‌ای هم پیچیده بشود، قبول کردن فاجعه آخوندهای اتمی است. بنا به تجربه 40 ساله با خلافت دینی حاکم بر ایران، آخوندها فقط زبان قاطعیت و قدرت رو میفهمند. لازمه جلوگیری از دستیابی به بمب اتمی اعمال مجدد 6 قطعنامه شورای امنیت، توقف کامل غنیسازی، تعطیل سایت‌های اتمی، بازرسی‌های هر زمان و هر مکان و توقف برنامه موشکی رژیم آخوندی است. شورای امنیت باید رژیم آخوندی را ذیل فصل 7 منشور ملل متحد قرار دهد. دوستان عزیز، واقعیت بسیار مهم این است که برنامه بمبسازی اتمی برای خامنه‌ای بخش مهمی از استراتژی فرار از سرنگونیه. او صدها میلیارد دلار هزینه و ضررهای سنگین ناشی از این برنامه رو به مردم ایران تحمیل کرده و از سفره‌های اونها دریغ کرده. چرا در کشور نفت و گاز و پتروشیمی مردم میلیون میلیون از گرسنگی به خودشون میپیچند؟ در روز اول آذر ماه سال قبل انتشار فیلم خودسوزی یک مادر 35 ساله در کنار فرزندش جامعه ایران رو شوکه کرد. این خودسوزی بعد از اون رخ داد که ماموران رژیم در بندرعباس تنها سرپناه کوچک این مادر سرپرست خانوار رو تخریب کردند. دختر بچه معصومی در کنار پیکر آتش گرفته مادرش فریاد میزد، کمک میخواست. در 13 بهمنم وقتی که محمد، یکی از این کودکان کار در بندر ماهشهر، خودش رو به دار آویخت، بسیاری از مردم به خاطرش اشک ریختند. این کودک نانآور خانواده فقط 14 سال داشت و سال گذشته درس و کلاسش رو کنار گذاشت و آب فروشی میکرد. اما دیگر کسی از محمد آب نخرید و اون جان خردسالش رو که تحمل درد جانکاه فقر و بیپناهی رو نداشت به باد فنا داد. این وقایع تلخ و فاجعه بار که هر روز جان و روان ما و مردم ما رو به آتش میکشه، وقایع عصر گرسنگی و بیماریه که آخوندها بر سرنوشت مردم ایران حاکم کردند. اما با همه این درد و رنج ها، اراده مردم و مقاومت ایران این است که دیکتاتوری مذهبی را چه با اتمی چه بی اتمی سرنگون کنند و سرنگون خواهند کرد.
دوستان، گرانی، فقر و گرسنگی میلیونی در ایران بیداد میکنه. در دوره 8 ساله آخوند روحانی قیمت مواد غذایی بیش از 5 برابر شده، زیرا آخوندها عمده دارایی کشور رو صرف برنامه اتمی و موشکی خودشون میکنن تا قدرت پوسیده‌ای رو حفظ کنند که تاریخ مصرف اون تموم شده. همچنان که مسعود گفته، کدام ایرانی وطن پرست، کدام نیروی ملی و آزادی خواه و کدام نیروی پیشرو و ترقی خواهی است که تیغ را در کف زنگی و بمب اتم را در دست شحنه مست ولایت ببیند و طاقت بیاورد؟ و راستی آیا قبل از انرژی هسته‌ای این آزادی و حاکمیت و کار و نان و مسکن نیست که حق مسلم ملت ایران است؟ بله، آزادی و دموکراسی حق مسلم مردم ایران است. استراتژی خامنه‌ای به تعویق انداختن سرنگونی محتوم خودشه. خوبه در اینجا یادآوری کنم که شاه دیکتاتور سرنگون شده پیشین نیست. رژیم خودش رو به انواع تسلیحات پیشرفته گران قیمت از جمله مدرن ترین جنگنده های ساخت آمریکا مجهز کرده بود. اما زمانی که قیام ها بالا گرفت، اون همه ساز و برگ نظامی و اون جنگنده های پیشرفته هیچ کدام به داد شاه نرسید. خامنه‌ای سقوط حکومت‌های عراق و لیبی رو اینطور جمع‌بندی کرده که دستیابی به بمب اتمی تضمین بقای رژیم ولایت فقیه. اما وقتی قیام‌هایی مانند قیام آبان فوران می‌کند، سانتریفیوژهای نتنز یا فردو هر کیفیت و کمیتی که داشته باشند خامنه‌ای را نجات نخواهند داد. کانون شورشی، ارتش آزادی و ارتش بزرگ گرسنگان و بیکاران و تهیدستان استراتژی بمب و موشک و جلاد را در هم خواهد شکست. رژیم ولایت فقیه چه با اتمی چه بی اتمی با قیام مردم ایران و ارتش بزرگ آزادی سرنگون می شود. ما با هم به استقبال ایران آزاد می رویم. درود بر همه شما.